چطورید؟ اومدیم به یه فرست ایمپرشن دیگه. انیمه وردز بابل آپ لایک سودا پاپ. انیمه اوکیه ولی اوکیه. بین انیمه های مختلفی که داشتم میدم، مثلا راید یور وی، ویدرینگ ویف یو، سوزومه، همین سایلنت وایس، یور نیم، میلینیوم اکترس، قطعا یه ذره آندرویلمینگ بود، اونقدر که باید جواب نبود. ولی وقتی تموم شد اینطوری بودیم که اثر اوکیه، شاید یک سری چیزا رو هم ما نمیفهمیم، به خاطر اینکه روی یک مسئله سوار میشه به اسم هایکو. خب یک سری شعرهای کوتاهه که شاید وقتی ترنسلیت میشه خیلی خشک به نظر میاد، نمیدونم، یا شاید به خاطر اینکه ماها به شکل دیگه‌ای با شعر درگیر بودیم اونطور به نظر میاد. منظورم اینه به عنوان اثری که داره قول این رو به تو میده که آقا شاعرانه است، با کلمات میخواد بازی کنه، یک سری چیزا رو شاعرانه توصیف کنه، اونقدر که باید به اون درجه نمیرسه که بتونم بگم این اثر شاعرانه است. ولی نه در نقض چیزهایی که گفتم، میخوام چیز اضافه کنم. شاید تقصیر منه، تقصیر که حالا نمیخوام بگم مثلا مشکل دارم، دیوانم، ولی منظورم اون تفاوت فرهنگیه و اون تعریفی که از شعر برای من شده، یعنی که چطور یه چیزی شاعرانه میتونه تعریف بشه. یعنی مثلا میگم حتی تو انیمه یه پیرمردی هست دنبال یه آلبوم موسیقی که اصلا پیدا نمیشه و این آلبوم موسیقی مثلا زنش بوده، دوست داره یه بار دیگه صداشو بشنوه، یادش بیاد این حرفا، و تو میگی اوکی این خب این کلایمکس انیمه است، این دیگه اصلا تهشه، همون خب تهش هم پیدا میکنه. موزیک رو که میشنوی اوکیه، خوبه حتی، ولی انگار فرصت به خودش نمیده، یهو قطع میشه و مثلا تو یک سری کلماتی که تو طول انیمه مثلا این پسر به ذهنش رسیده و بهشون نزدیک شده کنار هم قرار میده و میگه که آقا من دوستت دارم، بعد 3-4 بار اینو تکرار میکنه به عنوان پسری که خجالتیه، هدست میذاره رو گوشش، نه بخاطر که موزیک گوش بده، بخاطر که صدای بیرون نشنوه، اصلا صحبت نمیتونه بکنه، خجالت میکشه. اون تاثیر رو نمیدونم چرا نمیذاره، اصلا نتونست اونقدر که باید چیز باشه. انیمه نبود که بگم ناراحت هم دیدم، ولی اون طرف انیمه نیست که بگم باید میدیدم. حتی به خاطر نداشتن اونقدر آگاهی یا حالا هر آنچه که از راجع به هایکو نمیتونستم متوجه بشم تارگت آدینس این انیمه مثلا کیان، و شاید مثلا چون تارگت آدینسش مشخصه واسه یه رنج سنی یا قشر به خصوصی، باعث میشه که من اونقدر با شرط و بغل نگیرم یا متوجه نشم بگم چرا اینطوریه. من این انیمه رو از بین چیزایی که انیمه های آندرریتدی که باید ببینیم، اگر یور نیم دیدی، اسایلنت وایس دیدی که اونا رو حالا همون موقع ندیده بودم، صرفا لیست کردم اینو، مثلا اینو گوشته بودم کنار و نمیدونم، متاسفانه واسه من اون کلیک نخورد دیگه. یعنی اون کلیک نخورد که بگم چقدر قشنگه، چقدر بامزه است، چقدر شاعرانه است، عاشقانه است، چقدر اون درگیری که داره رو مثلا خوب تونست مثلا هندل کنه و کنار بزنین که دندون خرگوشی داره و صدای مردم اون یکی نمیخواد بشنوه و دغدغه هاشون و اینا جور حرفا. نمیدونم، ولی نمیدونم اصلا به کی باید پیشنهادش بدم. اصلا به نظرم انیمه بدی نیست، یعنی تو بدترین حالت مثلا 6.5 از 10، ولی نمیدونم چطور میتونم این تجربه برای خودم بهتر کنم. شاید بهتر با شعر درگیر باشم، یا برم سراغ هایکو، یا یه سری چیزا رو سرچ کنم که متوجه بشم. سرچ نزدم نظر مردم رو بخونم، ببینم نظر مردم راجع به وردز بابل آپ لایک سودا پاپ چیه. همین الان که اینو گفتم یه سرچ زدم Words Bubble Up Like Soda Pop Review تو یوتیوب. اولین ویدیویی که آورده اینه که A Film About Insecurities. اگه در رابطه با سکیوریتی باشه که اگه فقط بخوام به این کلمه خلاصه کنم، ویدیو رو نبینم ببینم داره چه جوری صحبت می‌کنه، که واقعا نه، چند تا فیلم انیمه بهتر حالا میشه پیشنهاد کرد. نه که هم چیزی تو خودش نداره ها، ولی منظورم اینه که راجع به هر چی موضوعی می‌خوای ببینی، خب مثلا یه اثر بهتر دیگه‌ای هستش که خیلی بهتر میرسونه اون مسیجش. یه چیز دیگه هم کلا یادم افتاد الان واسم جالبه، همین الان ذهنم داره درگیر میشه. مثلا خیلی موقع‌ها مثلا سرچ میکنم یه ویدیو میبینم، قبل از اینکه باز کنم با تامنیل و تایتلش سعی میکنم خودم به این نتیجه برسم که یارو میخواد راجع به چی صحبت کنه. ویدیو رو که باز میکنم میبینم یارو مثلا راجع به یک چیز دیگه‌ای داره صحبت میکنه و این باعث میشه که خب الان من یه دونه اون صحبتی که اون یارو کرده رو دارم، یه دونه نتیجه هم خودم گرفتم که حالا چقدر غلطه، چقدر متفاوته، چطوری به این نتیجه رسیدم، باعث میشه چند تا موضوع مختلف داشته باشم. الان داشتم فکر میکردم بیشتر از این که راجع به اینسیکیوریتی ها باشه، به نظر من اصلا در رابطه با سلف اکسپرشن، چطور ما خودمون رو اکسپرس میکنیم و نشون میدیم. اون دختره حالا شاید با سوشال مدیا و تازه اونم داره مخفی میکنه یه بخش از خودش به خاطر اینسیکیوریتی، و این پسر با شعر، با هایکو. این آره این خیلی
منطقی تره که بگی تعریف کنی بگی اصلا همچین چیزیه، ولی هنوزم نمیتونم بگم چقدر بد یا خوب داره این کارو انجام میده، به خاطر اینکه فردوسی یا حافظ که نیست بگم به به چقدر شاعرانه بود، چقدر تصویر شاعرانه بود، نه فقط کلمات، چقدر شاعرانه روایت کرد، چه پیسینگ شاعرانی، چه موزیک، نمیدونم همچین چیزایی واقعا بیشتر نمیدونمه واسم یه حس خنثایی نسبت بهش دارم و اینطوری بودم که اوکی پاک به خاطر اینکه رکورد کردن فرست ایمپرشن الن ویک 2 الدن رینگ یا چه بدونم هزار تا اثر دیگه شاید واسم خیلی راحت تر باشه تا همچین چیزی، چون هزار تا نکته مثبت و منفی هستش که میتونم راجبش صحبت کنم و اوکی هزار تا چیزم همونجا قراره نفهمم و میس بدم ولی اینجا میدونی کلیت اون قضیه رو اونطور که باید نمیتونم راجبش صحبت کنم. یه چیزی که به نظرم مهم اومد، اول خواستم به تصویر اضافه کنم، بعد گفتم شاید یه سری فوتیج رو نگاه نکنن بذار همون وایس بگیرم اضافه کنم تو پرانتز. من با شاعرهای مختلفی درگیر بودم کلا تو رنج سنی های مختلف، از سهراب سپهری باشه تا نیما یوشیج و شاملو و شاعرهای تبریزی و ترکی و به زبانهای مختلفی که میشستم ترجمهشون رو میخوندم و صفر نیستم سر این قضیه، ولی سر هایکو چرا، یعنی قشنگ هایکو اصلا اینطوری هم که شکلی هم که انیمه نشون میده باز حس میکنم کامل نیست و نفهمیدمش. گفتم اینو حتما تو پرانتز اضافه کنم، حالا نمیخوام لیست کنم از تمام شاعرها و کتابهای شعری که خوندم رو، ولی فاز شاعری هم داشتیم، خواستیم شاعری کنیم و شاعری هم کردیم برای پارتنرمون، یعنی اون تجربه هرم دارم که اگه مثلا بگم او نه اگه تجربه اونجوری داشته باشی ریلیت میکنی، نه و هنوزم که هنوزه من بخوام واسه یکی چیز کنم شعر میگم و بازم کمکی نکرد که با این اثر بیشتر ریلیت کنم. صرفا میتونم بگم که آقا اثر کوتاهیه، اگر که کلی اثر شاهکار دیگه که اصلا ندیدید یا دنبال یه چیز آندرریتدید که اونطور که باید بهش توجه نشده شاید یا به زبون ها نمیاد، سراغ این برید ببینید، بیاید تو کامنت ها شما به من بگید که چرا من بعد از این اثر خوشم میمده یا چی رو دارم میس میدم. اگه شما قبلا دیدید نظر شما چیه؟ شما اولین بار چه حسی نسبت به این قضیه داشتید؟ چیز دیگه نمیمونه، همینه. یعنی آخه واقعا چیز بیشتری ندارم که بخوام راجعش صحبت کنم. اصلا نیستش که بزنمش بگم بده، خیلی بده، چون اونقدر اصلا مشابهش رو ندیدم بیام بگم آها تو این هایکویی که داره با ور میره اینجوری که مثلا من یه پسری هم که با شعر کلا ور میره، یه چیزی که اصلا فوکسش رو شعر باشه، رو سلف اکسپرشن باشه و به این سمت یا این شکلی بخواد روی این مسئله دست بذاره. شما نظرتون رو حتما کامنت کنید، توی همچین اثری شاید حتما مهمتر باشه نظر شما تاثیر بذاره و من بعداً بتونم جور دیگه‌ای روی این اثر دست بذارم. شاید بعد یه مدت دوباره ریواچش کنم، یه سری ویدیو ریویو باید ببینم، یه سری آنالیز باید ببینم، یه سری کلمه کلیدی برای خودم کنار گذاشتم که اونا رو سرچ کنم بیشتر یاد بگیرم، بعد برم مثلا دوباره این اثر رو ببینم که ببینم چیکار میتونم بکنم یا نه. و همین چیز دیگه نمیمونه. دمتون گرم که ویدیو رو تماشا کردین، حرفا و شب و روزگار خوش.